لیلا عبداللطیف همون پیشگوی معروف مصریه که اسمش خیلی سر زبوناست. خودش میگه برعکس فالگیرا و رمالایی که واسه پیشبینی آینده از شمع و کارت و وسایل جور و جور استفاده میکنن، من با الهام و شهود میبینم چی قراره اتفاق بیفته. میگه تصویراش جلوی چشمش ظاهر میشه. این خانم بارها پیشگویی هایی کرده. مثلا یکی از معروفتریناش سقوط هلیکوپتر ابراهیم رئیسی بود که قبل از حادثه گفته بود همچین چیزی پیش میاد. بعد از ماجرای ابراهیم رئیسی باز دوباره دست به پیشگویی جدید زد و این بار گفت ایران و اسرائیل تو سال 2025 وارد جنگ میشن. حتی آخرین ویدیویی که ازش درباره ایران منتشر شد مربوط به مرحله دوم همین جنگ بود که حسابی وایرال شد و همه جا پخش شد. اما آخر این ماجرا دقیقاً چی میشه؟ بعد از اون اتفاق توجه ایرانی‌ها بهش خیلی زیاد شد. خیلی‌ها رفتن پیگیرش شدن و بازدید از صفحات اجتماعیش به خصوص از طرف ایرانی‌ها کلی بالا رفت. قبل از شروع این ویدیو لطفاً کانال رمز و راز تاریخ رو سابسکرایب کن و زنگوله کنار اونو فعال کن. وقتی هلیکوپتر رئیسی سقوط کرد، تو شبکه‌های اجتماعی عربی یک کلیپ از پیشگویی‌های لیلا عبداللطیف پخش شد که توش از سقوط هواپیما تو ماه‌های اول 2024 حرف زده بود. میگفت هیچکس زنده نمیمونه و دنیا لحظه به لحظه این حادثه رو دنبال میکنه. روش پیشبینی کردنش هم خیلی متفاوته. میره تو برنامه‌های تلویزیونی مصر و لبنان و همینجوری زنده شروع میکنه آینده رو گفتن. آینده‌ای که بیشترش مربوط میشه به جنگ‌ها، رهبران سیاسی و سرنوشتشون. برخلاف پیشگوهای دیگه که قیافه عجیب میگیرن و از وسایل عجیب و غریب استفاده میکنن، لیلا عبداللطیف خیلی ساده میاد جلوی دوربین و با اعتماد به نفس میگه دارم میبینم این اتفاقات در حال رخ دادنه. همین لحن محکم و جدی باعث میشه مردم بیشتر باور کنن و دنبال کننده هاش بیشتر بشن. هر بار که خبری درباره حکومت‌ها تو رسانه‌ها منتشر میشه، بلافاصله کلیپ‌هایی از پیشگویی‌های این زن درباره همون اتفاق تو شبکه‌های اجتماعی منتشر میشه. هر بارم یه اتفاق مهم سیاسی یا خبری پیش میاد، سریع کلیپایی از پیشگویی‌های قدیمیش درباره همون اتفاق دوباره پخش میشه و همه دربارش حرف میزنن. انتشار این پیشگویی‌ها باعث شده مردم همیشه کنجکاو باشن که ببینن دفعه بعدی چی میگه و چه چیزی قراره اتفاق بیفته. توی کشورهای عربی فال و چیزایی که مربوط به نجومه خیلی محبوبه. لیلا عبداللطیف هم میلیون‌ها طرفدار داره. ولی چیزی که برای ما مهمه اینه که ببینیم اون در مورد ایران چی گفته. لیلا عبداللطیف توی پیشبینیاش گفته یه شخصیت شناخته شده جهانی به خاطر یه انفجار طراحی شده و یه حمله جونش از دست میده. موقعی که توی هواپیمای شخصیش یا کشتی توی دریا بوده. اون بیان میکنه سقوط این هواپیما دنیا رو تکون میده و متاسفانه هیچکس زنده نمیمونه. این اتفاقم توی ماه‌های اول سال میفته و رسانه‌ها و مردم تا مدت‌ها توی شوک میمونن که چرا و چطور این اتفاق افتاد. خودش هم گفته بود نمیدونم کجا، نمیدونم چجوری، فقط میدونم این اتفاق میفته. بعد از این پیشگویی یه دفعه ایرانی‌ها کلی توجه بهش کردن و همه میگفتن دیدی درست گفت. حتی قبلا هم گفته بود ایران زیر فشارهای سنگین اقتصادی میره که خب با گرونی دلار و طلا و تورم شدید خیلی‌ها گفتن راست گفته، ولی همچنان خیلی‌ها شک دارن و میگن این حرفاش خیلی کلیه و میشه هر جوری تعبیرش کرد. الانم درباره آینده ایران و جنگ با اسرائیل کلی حرف زده. گفته ایران به زودی وارد درگیری خیلی جدی با اسرائیل میشه. بعد از حمله هایی هم که اخیراً شد، طرفداراش گفتن دیدین بازم درست گفت و به بقیه گفتن خب دیگه کی میخواین باور کنین؟ یه تیکه از پیشگویی‌هاش این بود: ترامپ دوباره میره کاخ سفید و درگیری بین ایران و آمریکا خیلی پررنگ‌تر میشه. رهبر ایران آیت الله خامنه‌ای هم وسط این ماجراست و تصمیماش سرنوشت آینده سیاسی ایران رو مشخص میکنه. میگفت سال 2025 ایران در آستانه تغییرات بزرگ داخلی و خارجی قرار داره. حتی گفته بود یه اتفاق مهم باعث میشه همه رسانه‌ها چشمشون بره سمت خامنه‌ای. بعضی شخصیت‌های مهم ایرانی حسابی بازخواست میشن و حتی اسم زندونم وسط میاد. گفته سال 2025 برای ایران سال غم‌انگیزیه چون یکی از شخصیت‌های مهم کشورش از دست میره.
اون بارها گفته بود که یه جنگ بزرگ میان ایران و اسرائیل در راهه و تاکید کرده حمله از سوی اسرائیل و با هدف ضربه زدن به خاک ایران صورت میگیره. اون همچنین هشدار داد که این جنگ فقط محدود به ایران و اسرائیل نخواهد بود و آمریکا هم وارد اون میشه. در آخرین اظهار نظرش درباره ایران به مرحله دوم این جنگ اشاره کرده بود. لیلا عبداللطیف افزود اسرائیل همچنان تحت حمایت آمریکا باقی میمونه و ترامپ به هر دو طرف هشدار خواهد داد. میبینیم این جنگ میان ایران و اسرائیل متاسفانه ادامه خواهد یافت و برای مدتی طولانی جهت تخریب برخی از تأسیسات توی ایران رخ خواهد داد. اما قادر نخواهد بود تأسیسات هسته‌ای ایران رو از بین ببره. زمان دقیقش هم مشخص نیست. فقط میدونم که این اتفاق خواهد افتاد. اون همچنین بیان کرده این نبرد تنها به ایران و اسرائیل محدود نمیشه، بلکه تمام خاورمیانه رو درگیر میکنه، مانند درگیری‌ها در روسیه، یمن و لبنان. همچنین افزوده بود عملیات دریایی و درگیری در خلیج فارس و دریای سرخ رو خواهد دید. دقیقاً در جایی که نفتکش‌ها و مسیرهای انتقال انرژی مورد هدف قرار میگیرن و این امر موجب تحولات بزرگ سیاسی در منطقه و حتی سقوط برخی از حکومت‌ها خواهد شد. این گفته‌ها برای شنوندگان جذابه و در عین حال پرابهامه. اما پرسش اینجاست، اون واقعاً چگونه این پیشبینی‌ها را انجام میده؟ خودش باور داره که از راه الهام، بصیرت درونی، رویا و تصاویری که از آینده در برابر چشماش پدیدار میشه، این توانایی رو به دست آورده. البته اگه دقت کنین سخنان اون اغلب بسیار کلی و مبهمن و به سختی میتونین دقیقاً بفهمید که منظورش از این رخداد چیه. در واقع طرفداران معتقدن که اون یه توانایی ویژه داره و بسیاری از پیشبینی‌هاش درست از آب در اومده. به نظر شما آیا میشه واقعاً به چنین پیشبینی‌هایی اعتماد کرد و اونا رو جدی گرفت؟ یه عده میگن لیلا عبداللطیف واقعاً دید ماورایی داره، چون بعضی پیشبینیاش درباره ایران مثل اعتراضات و تنش‌های سیاسی انگار دقیق توی واقعیت اتفاق افتاده. اما خیلی میگن نه بابا، فقط جوری حرف میزنه که به هر واقعیتی بخوره بدون اینکه چیزی مشخص بگه. یه عده معتقدن با حرفای جنجالی فقط دنبال شهرت و بازدید بیشتره. در نهایت یه طرف باور داره اون آینده رو میبینه و طرف دیگه میگه فقط یه نمایش خوبه و مردم هنوز دو دل موندن که واقعا پیشگویه یا فقط یه بازیگره. خیلی ممنونم که با لایک و نظراتتون از ما حمایت میکنید و به ما انرژی میدید. اگه تا الان عضو کانال رمز و راز تاریخ نشدید، از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اونا روی همه فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای جدید رو میبینید.